سلام، اینجا مسابقه بزرگ میدونه و این لحظه لحظه معرفی برنده جایزه وام اشتغال تا سقف 1 میلیارد تومان از صندوق کارآفرینی امیده. در هفته چهارم این کسب و کار صنایع دستی سرکار خانم سعیدی فر بود که تونست در یک رقابت نزدیک و با 51% از آرای مردمی برنده این هفته مسابقه ما باشه و الان ایشون به اتفاق همسرشون منتظرن تا سرکار خانم مصورنیا به نمایندگی از صندوق کارآفرینی امید از پله‌های میدون پایین بیان و جایزه‌شون رو تقدیمشون کنن. خانم سعیدی فر تو همین یه هفته بعد میدونش چند تا سفارش عمده داشته که فقط تو یکیش 200 تا کار ازش خواستن و باید تا آبان ماه همه‌شو به مشتری شهر کردیش تحویل بده. چند تا سرمایه گذار هم سراغ خودش اومدن که ایشون همه رو ارجاع داده به سایت میدون. خب نماینده صندوق کارآفرینی امید هم از راه رسیدن و حالا دیگه میشه صدای ضربان قلب خانم سعیدی فر رو شنید. خانم مصورنیا قبل از اینکه مصوبه پرداخت وام رو به اولین خانم برنده میدون تحویل بده، ایشونو به چند تا توصیه مهمون میکنه تا پول صندوق جای دوری نره و درست تو مرکز هدف هزینه بشه. توصیه من خدمت شما این هستش که همونجوری که شما روی محصولاتتون تاکید دارید که محصولات برتری رو داشته باشید، برد نظر بازار روی پیدا کردن بازارهای جدید، عرضه محصولاتتون تو بازارهای جدیدم توصیه میکنم که سعی و تلاششون داشته باشید که بتونید موفق تر از این که هستید باشید. انشاءالله. خب اینم از خانم سعیدی فر. اما از بعد میدون بقیه چه خبر؟ این هفته پر از موفقیت بود برای نوآفرین ها که البته هر وقت تو میدون اسم کسب و کار دیجیتال میاد حتما اسمی هم از آقای اسدی میشنوید. نرم افزار جورپین یه تفاهم نامه با آقای اسدی امضا کرده و از ایشون حکم ورود به شتاب دهنده دریافت کرده. جورپینیا 4 درخواست همکاری و یه پیشنهاد سرمایه گذاری هم دریافت کردن که قرار مذاکرهش واسه هفته آینده هماهنگ شده. 100 نصب فعال، 400 دنبال کننده صفحه مجازی، 500 ثبت نام در سایت، ثبت 50 تا 70 کالای جدید و قرار جلسه با معاون علمی و فناوری رئیس جمهور هم از اتفاقات توپولیه که بعد میدون برای این کسب و کار افتاده. نرم افزار کند و کاف با آتشی که تو میدون به پا کرد و دغدغه‌های آموزشی که داشت هم یه جلسه پربار با آقای اسدی داشتن و قولای چرب و چیلی ازشون گرفتن. داستان این مسابقه تو میدون تموم نمیشه و برای کسب و کارهای استخوندار بعد میدون تازه اول موفقیت، حتی اگه اول نشده باشه. دیدید یه عده همش میخوان از همین شنبه شروع کنن؟ کدوم شنبه؟ بالاخره یه جایی باید دستتو به زانوت بگیری و یا علی بگی و بری تو میدون. اینجا هیچ فرصتی رو نباید از دست داد. اصلا تو میدون حق تقدم با کسیه که سرعت بیشتری داره. شوخی که نیست، صحبت از 1 میلیارد تومان پوله، اونم هفته 1 میلیارد تومان. از همین فردا شروع کنید، دیگه وقتشه. من توی کلاس‌های ترویجی هم همیشه میگم ما مخلص تراکتور هم هستیم. تراکتور تبریز دیگه. ببینید سرباز بدون تفنگ دستایی که بتونه تو راه‌پله‌ها کار کنه نمونه داخلی نداشتش. خیلی گرون، ارزون حساب کن مشتری شد. اونو اصلا به ما راه نمیدن بریم تو دیگه. اونو ما قرار شد تو میدون اومدی دیگه. درسته. حالش رو بگم. هادی شریفیان هستم، 37 ساله از تهران. من مهندسی هوافضا و مهندسی کامپیوتر رو تا مقطع لیسانس خوندم. کارشناسی ارشد هوش مصنوعی هم فقط پایان‌نامه‌ام بود که انجام دادم. با برنامه میدون از طریق سازمان نظام مهندسی کشاورزی و منابع طبیعی کشور آشنا شدم. داورای مسابقه رو متاسفانه خیلی نمی‌شناسم ولی دورادور آشنایی دارم. راجع به داوری هم نگرانی خاصی ندارم چون من اومدم که کسب و کارم رو ترویج بدم. من از بچگی همیشه دوست داشتم که به همسن و سالهای خودم آموزش بدم. برای همین دوست داشتم معلم بشم. شعار من اینه: موفقیت در دسترسه اگه تو آماده باشی. اینجا یه جورایی هم اتاق مشاوره است هم اتاق انتظار. شرکت کننده ها چند لحظه قبل از ورود به میدون برای آخرین بار اینجا با مشاور اقتصادیشون صحبت میکنن و آماده میشن برای یک رقابت سرنوشت ساز. درست مثل هادی آقای شریفیان که داره آخرین مشاوره ها رو از آقای الفت میگیره. آقای مشاورم ظاهرا خیلی به کسب و کار هادی امیدواره.
امشب یه ارائه خیلی خوب داریم که همتون رو میخکوب میکنیم. سلام. سلام. سلام آقا. من هادی شریفیان هستم، 37 ساله از تهران، فارغ التحصیل رشته مهندسی هوافضا از دانشگاه صنعتی امیرکبیر. اما من بیشتر از اینکه خودم رو مهندس بدونم، خودم رو معلم میدونم. به خاطر اینکه تو سال 80 وقتی که تقریبا همسن و سال شاگردای خودم بودم، تا سال 96 که تقریبا دو برابر شاگردام سن داشتم معلمی کردم. یه شب قشنگ پاییزی یه اتفاق خیلی خوب افتاد. عروسی داداشمو میگم. اون شب دو نفر به هم رسیدن. البته اونا که به هم رسیدن، اما من دوتا معلم رو میگم، یکی من، یکی پسرم من. ما اون شب بعد مدت‌ها به هم رسیدیم، گل گفتیم و گل شنفتیم تا رسیدیم به ایده این کسب و کاری که من اینجا امروز الان میخوام به شما معرفی کنم. پهپادهای کشاورزی. حالا فرض کنید من معلم که سنگین تن چیزی که بلند کردم یه خودکار بوده، البته کم لطفی نباشه، بعضی وقتا هم یه ماژیک، باید برم این کارو ترویج بکنم. سرمای زمستون ساعت 6 صبح، دمای منفی 10 درجه، باید خودمو از رخت خواب بکنم، لباس کار بپوشم، چکمه خیس، برم توی مزرعه خیس و گلی تا برم به کشاورز بگم که کشاورز عزیز، این پرنده میتونه مشکل تو رو حل بکنه. بعضی وقتا من انقدر روی این مزرعه راه میرفتم که کف پاهام تاول میزد، انگشتام کبود میشد، اما من این مصائب شیرین رو تحمل میکردم به خاطر اینکه کسب و کار من بچرخه. این پهپاد، پهپاد معمولی نیست، پهپاد کشاورزیه، کاربردهای فراوان داره. این پهپاد میتونه بسپاشی بکنه، برای بیابان‌زدایی، برای کاشت وسیع گیاهان دارویی میتونه سمپاشی بکنه، محلول پاشی بکنه، میتونه باغات رو از سرمازدگی محافظت بکنه و خیلی کارکردهای دیگر. میتونه در مصرف آب 98% صرفه‌جویی داشته باشه. هر کدوم از این پهپادها یک کارگاه تولیدی هست. هر پهپاد میتونه 5 نفر رو به صورت مستقیم شاغل بکنه. پس چند تا پهپاد یعنی یک کارخونه. همین الانی که من اینجا در خدمت شما هستم، 20 نیروی ستادی رو استخدام کردم و 136 نفر مهارت آموز برای ناوبری پهپاد در حال جذبن که 3 نفر از بهتریناشون که هر 3 دانشجوی دکترا هستن در حوزه کشاورزی در خدمت شما هستن. من برنامه‌م اینه که تا سال 1400، حدود 2 سال دیگه، 50,000 شغل پهپادی ایجاد بکنم. عجیبه، حق میدم بهتون که تعجب بکنید. بر اساس آخرین سرشماری ایران ما حدود 62,000 پارچه آبادی داریم. اگر برای هر 6 پارچه آبادی من فقط 1 پهپاد اختصاص بدم، ما به 10,000 پهپاد نیاز خواهیم داشت. 10,000 ضرب در 5 میشه 50,000 شغل. من نیروهامو خودم آموزش میدم، از روستاها، شهرها، بومیها رو انتخاب میکنم، میارم تهران و مهارت افزایی انجام میدم. یک نیروی غیر متخصص در حوزه پهپاد میگیرم، یک فوق متخصص در حوزه پهپادی تحویل میدم. فرقی نمیکنه یک خانم تازه فارغ التحصیل باشه یا یک آقای تازه بازنشسته. ان شاء الله تا سال 1404، پایان چشم انداز 20 ساله، من برنامه‌م اینه با کمک همه نهادها من بتونم در تمامی روستاها حداقل یک فروند پهپاد مستقر بکنم. من 16 سال معلمی کردم. من الانم البته دارم معلمی میکنم، گفتم تا سال 96، الان این 2 سال هم معلمی میکنم. چرا؟
چون یه روز کردستانم، یه روز سیستان و بلوچستان. چیکار میکنم؟ کلاس‌های ترویجی برگزار میکنم و اونجا به کشاورزا و بهره بردارها آموزش میدم که چطور میتونن با کشاورزی هوشمند از همون زمین با خرج کمتر، با دردسر کمتر، درآمد بیشتر کسب کنن. اما ما باید بدونیم که اون پول فراوانی که تو دل این خاک نهفته اگر میخواد استحصال بشه، باید از کشاورزی سنتی حرکت بکنیم به سمت کشاورزی هوشمند. آفرین. بود گلاب اومد، صلواتش هم بفرستیم دیگه. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. آقای شریفیان دستون درد نکنه. خوشبختانه به همت دانشمندان و فناوران ما و همینطور غیور مردان هوافضا، مردم ما چشم و دلشون از اخبار و موفقیت‌های پهپادهای نظامی ما پره. خوشحالم که برنامه میدون داره یک چشمه دیگه ای رو از توان پهپادهای غیر نظامی و تجاری داره به جامعه معرفی میکنه و یک فرهنگسازی خوبی داره صورت میگیره. شما انتهای صحبتتون به موضوع خوبی اشاره کردید، کشاورزی هوشمند. میخوام ببینم که پهپادهای شما چقدر توی این حوزه هوشمندسازی ورود پیدا کردن، کمک میکنن. متشکرم از سوال خوب شما. اینها میتونن برن نه این کلاس، ولی شبیه همین که تیف سنج ملتی اسپکترال روش نصب باشه میتونه بره پرواز بکنه و نقشه اون زمین رو اول بگیره و تشخیص بدن گیاه‌پزشکای متخصص که در یگانهای پهپادی هم وجود دارن که این مزرعه ما چه نوع تنشی داره، آیا تنش آبی داره، آیا تنش خاکی داره، آیا تنش غذایی داره. گاهی وقتا بعضی از مزارع وقتی که نقشه برداری میشن به صورت حراری، ما متوجه میشیم که بر فرض حدود 10% از این مزرعه دچار مشکل هست و اگر این پهپادهای نقطه زن برن و همون 10% رو کنترل بکنن با آفات یا اگر کم آبی هست محلول پاشی انجام بدن، دیگه نیازی نیست اون 90% دیگه ما بریم محلول پاشی انجام بدیم. پیامبر اکرم میفرماید شما آب را هدر ندهید حتی اگر در کنار نهر روان باشید. ما الان تمام کشاورزامون مزرعه 100 هکتاری داره از اول تا آخر رو میره و محلول پاشی انجام میده. شما میدونید چقدر آب این وسط حروم میشه؟ شما میدونید چقدر سم بی جهت مصرف میشه؟ نه خب منم همین رو میخوام ببینم. آیا شما مثلا تراکتور رو حذف کردید که چرخش روی محصول نره و پهباد اومده جاش؟ بله دقیقاً این کار رو انجام میده. ولی من یه نکته داخل پرانتز عرض کنم خدمت شما. من توی کلاس‌های ترویجی هم همیشه میگم ما مخلص تراکتور هم هستیم، چون تراکتور خیلی کارها میتونه انجام بده که پهپاد نمیتونه انجام بده. بله. تراکتور تبریز دیگه جان. تراکتور تبریز. بله عرضم به خدمت شما که اون چیزی که شما میفرمایید کاملا درسته، یعنی پهپادها هم در حوزه پایش، هم در حوزه پیشگیری و هم در حوزه عملیات میتونن به کشاورزا کمک کنن. نشدم. پهپاد تولید میکنی، پهپاد اجاره میدی، فرهنگ سازی میکنی، کدوم از این کارا؟ سوال بسیار خوبیه. ما کسب و کارمون ارائه در اولویت اول ارائه خدمات پهپادهای کشاورزی پهپاد نمیسازیم. اونهایی که هست ما قطعات رو میخریم و پهپاد رو میسازیم ولی قطعات رو نمیسازیم. من شاید نتونستم دوستانم در ایران رو پیدا کنم، تولید کنندگانی که پهپاد رو میسازن.
از همین فرصت استفاده میکنم از برنامه میدون. چرا نتونست؟ و از همه خواهش میکنم ما اگه نتونستیم شما رو پیدا بکنید با برنامه میدون ارتباط بگیرید. من از تولید کننده داخلی حمایت میکنم. اگر این کسب و کار رونق بگیره من به پهپادهای بیشتری نیاز دارم. پس هر چقدر شما بیشتر پهپاد تولید بکنید ما هم بیشتر میخریم. یکم عدد و ارقامی که دادی به نظر میرسه که یا من اشتباه برداشت کنم اشتباهه. به این تو 40,000 تا روستا رو میخوای ترویجی انجام بدی. ترویج دم 60,000 تا. چه اصلا ترویجی رو هم گفتی من باید برم بشینم تو کلاس و یا خودم معلم صحبت کنه. کل بودجه‌ای که در نظر گرفتی برای حوزه تبلیغات و اینها 200 میلیونه. خب این اصلا نمیخوره این عددی میکنم. که گذاشتی الان عرض میکنم. ببینید مهندس برای مهندس هیچ بنبستی وجود ندارد، یا راه را مییابد یا راه را میسازد. ما با سازمان نظام مهندسی کشاورزی و منابع طبیعی کشور تفاهمنامه 3 ساله داریم. اونها 250,000 کارشناس متخصص دارن که قسمت عمده از اونها یا کار غیر مرتبط از کشاورزی انجام میدن یا اصلا بیکار هستن. ما بعد در قالب این تفاهم نامه از استانها اعضای منتخب رو میاریم اینجا آموزش میدیم و کار ترویج اونها. شما تسهیلگر تربیت میکنید. دقیقاً. پس 1,700,000,000 که میخوای برای خرید قطعات پهپاد. دقیقاً. یعنی من میخوام یگان پهپادیه. چند تا؟ 20 تا؟ ما الان 50 تا داریم و میخوایم که یگان پهپادیه خودمون افزایش بدیم که مثلا بتونیم در هر استان. چرا ادعا میکنی 50,000 تا اشتغال میخوای ایجاد کنی؟ من عرض کردم تا پایان چشمنداز. آقای شریفیان به خاطر استفاده خوب از دوربین و برنامه همین الان نقدن 6 تا سکه فعلا بهت میدم. چرا کار میکنی؟ ترویجگر خوبی. 50,000 تا اشتغال میخوای ایجاد کنی؟ استفاده از دوربین رو خوب انجام بده. طرح تجاری که هستش یعنی آقای نمی چی بفهم. آقای نمی بفهم. من فکر میکنم خیلی طرح و پخته های مهندس آوردی و روش هم خیلی کار کردی. برای گستردگی این در نقاطی که شاید برای شما توجیه کمتری داشته باشه ولی ثواب بیشتری داره اگر برنامه‌ای داری برای من بگو لطفا. ما اردیبهشت ماه همین سال 98 11 فروند پهباد رو در واقع رونمایی کردیم و 280,000 هکتار از اراضی استان گلستان که زیر آب رفته بودن رو بخشی از اون آفات رو تونستیم کنترل بکنیم. تیر ماه همین امسال یک کشاورز ترکمنی بود زنگ زد به ما خیلی اصرار و التماس که من امسال باران خوب بوده سیل اومده برای من نفت داشته به خاطر اینکه من شالی کاشتم. درست. 10 هکتار شالی کاشتم در یک تپه ماهور با هیچ چیزی نمیتونم برم نه تغذیه بکنم نه مبارزه با آفات انجام بدم. گفتم ما میتونیم چون این پهپادها رادارهای تشخیص مانع دارن، رادارهای شیب سنج دارن که همراه با تپه ماهورها حرکت میکنن و باورتون نمیشه که وقتی بچهای ما رفتن اون کار انجام دادن این کشاورز چقدر دعا کرد ما رو. اون دعا از اون پولی که به ما داد خیلی بیشتر لذت داشت. خیلی متشکرم. یه لحظه ببین اینها همه درسته آقای نبی. این پهپاد خوبه اخیراً تو ارسال دارو حتی به مناطق بحران زده استفاده شده. این عدد و ارقام ها و این عدد و ارقام ها رو من از میخوره. ببینید ما در یک فاز فقط 32 تا استان رو در نظر بگیریم. 32 تا استان میشه 32 تا پهپاد. ضرب در 5 میشه 160 نفر. درست شد؟ آیا ما در هر استان جناب آقای دکتر نبی ما در استان گلستان به نظر شما چند تا پهپاد نیاز داریم؟ خیلی زیاد. حداقل 1,000 تا پهپاد در استان گلستان نیاز داریم. ما برآورد کردیم 12 میلیون هکتار زراعت داریم که میانگین 2 نوبت کش میشن. 85 میلیون هکتار ما مرتع داریم. 85 میلیون هکتار شما صادرات گیاه دارویی پتانسیل 2 میلیارد دلاری داره. آقا یه سکه دیگه هم من مجبورم بهت بدم. آخه با همین عددی که گفتید اصلا ادامه بدی بقیه سکه ها. آقای دکتر با همین عددی که گفتید همین الان هزینه نیروی انسانیت فقط میشه 10 میلیارد تومان در یک سال. بله بشه. درآمد میشه 25 میلیارد. خب مدل درآمدیتون رو بگین که مشخص بشه. بله مدل درآمدی از کلن. ببینید ما وقتی که 1 هکتار خدمات کشاورزی ارائه میدیم 1 هکتار اجرتی بین 120,000 تومان تا 150,000 تومان از کشاورز دریافت میکنیم بابت هر هکتار. بابت هر هکتار که ادوات سنتی دیگه که وقتی وارد زمین میشن و 10% خسارت به زمین میزنن، یک بهش میگن لهیدگی، دو باروری خاک رو از بین میبرن. وقتی که ادوات چرخهای سنگین روی خاک حرکت میکنه خاک کوبیده میشه، بهش میگن کوبیدگی خاک.
لایه‌ها فشرده میشن و باربری از بین میره. اونها هزینه‌های پنهان به مراتب بیشتری دارن، یعنی به غیر از اون 80 هزار تومانی که برف از تراکتور میگیره، 1,500,000 تا 600,000 تومان به صورت غیر مستقیم داره از بین میره که به چشم کشاورز نمیاد. ما بین 120 هزار تومان تا 150 هزار تومان از کشاورزان اجرت میگیریم. این پرنده این ظرفیت رو داره که در روز 40 هکتار عملیات پهپادی انجام بده. شما 40 هکتار رو ضرب در میانگین 150 هزار تومان انجام بدید، درآمد روزانه هر پرنده میشه 6 میلیون تومان در روز و در ما 180 میلیون تومان. الان برای کشاورز اگه در نظر بگیریم 80 هزار تومان رو از 150 هزار تومان مقایسه میکنه؟ ترجیح میده، بله. چرا؟ الان عرض میکنم. بخاطر اینکه من الان کشاورزم، میتونستم با تراکتور 80 هزار تومانی شما به من 150 هزار تومان پیشنهاد میکنید. خانم کشاورز، شما الان در زمینتون بارون اومده، خیس، آبمان و گلیه. آفت هم الان طغیان کرده. شما بدون پهپاد اصلا امکان نداره، اصلا نمیتونید. اصلا شما بگو 1 میلیون. آمار قطعی سراسر کشور که نیستش که. شما این بارندگی رو در یک قسمی، شما حسابا رو میفرمایید برای کلیه کشور حساب کردید که سراسر کشور طوفان نوح بیاد، همه جا بره زیر بارون. نه، اگه طوفان بیاد اصلا این نمیتونه بپره. البته اینم یه در واقع معایبی داره توی هوای بارونی. نه، و خوب بودنش خوبه. اصلا من یه خواهشی بازم مجدد از تمام عزیزان دارم. آمارامون هم اینطور که عزیزانمون هم اشاره کردن دقت کنیم. ما سراسر کشور آلودگی نداریم، مقطعیه. این ابزار خوبیه، ولی همش این نیست. به من میگید ارقام من واقعی نیست دیگه. فهوای صحبت شما اینه. ببینید، ما در هر استانی طبق فصول مختلف سال یک سری نیازهایی داریم. شما در یک فصل نیاز به بسپاشی دارید برای کاشت، در یک فصل نیاز به مبارزه با آفات دارید، در فصل دیگه برای مقابله با سرمازدگی شما نیاز دارید. من عرضم اینه که ما نگفتیم که طوفان نو خواهد اومد یا اومده، اما وقتی که این پرنده بین 30% تا 50% در مصرف سم صرفه جویی میکنه، یک قوطی سم اگر حداقل 100 هزار تومان ما در نظر بگیریم، 30% میشه 30 هزار تومان. پس اون 150 تومان در واقع 150 تومان نیست، 120 هزار تومانه. سم کمتری هم بزنیم. سم کمتری مصرف شده. پس یه سکه دیگه هم من برات میذارم. ارادت دکتر. مسئله دوم من اگه کم آوردم از اسدی که دست من مسئله دوم آمار دقیق میدم خدمت آقای دکتر یونچی. ما بیش از 80% زراعت ما خرده مالکیه، یعنی کشاورزی که 1 هکتار، 2 هکتار، 3 هکتار، 5 هکتار زمین داره، اون خرده مالک بوم نداره 15 متری که خسارتشو کاهش بده. نه، خوب بودنش خوبه. همه من آمار و ارقام رو اشاره کردم. اگر آقای دکتر اگه اجازه بدید، من ببینید سوال این بود 80 هزار تومان هزینه تولید میشه 150 هزار تومان، یعنی دو برابر میشه هزینه تولید. برای اینکه من هزینه تولیدم دو برابر میشه، مخصوصا کشاورزی که حالا خیلی بلند مدت نگاه نمیکنه، فعلا روزمره‌شو داره نگاه میکنه، چه توجیهی داره که بیاد این خدمت رو استفاده کنه؟ عرض کردم 30 هزار تومان از اون 150 تومان شما کسب فرمایید میشه 120 تومان. ما ارزون ترین محصولی که در ایران تقریبا داره تولید میشه با در نظر گرفتن تمام آمارها گندمه. شما گندم در بدترین حالت ما حدود 2 تن در هکتار برداشت داریم. 2 تن طبق آمار رسمی جهاد کشاورزی، آقای دکتر آمار من نیست، من براتون ارائه میدم، 10% در هر مرحله از ورود ادوات کشاورزی به اون زمین خسارت و لهیدگی است که قابل احیا نمیشه اون گیاه در زمان برداشت، نه خیل. در زمان خیر. آقای شریفیان تشکر می‌کنیم از شما و موفق باشید. قربان شما. هادی شریفیان مثل یک جنگجو با همه چالش‌هایی که از طرف داورا به ویژه آقای اسدی و آقای یونچی مطرح شد جنگید و جسورانه سعی کرد تا جایی که جا داره به همه سوالا پاسخ بده و اونقدر آقای کرمی رو به ذوق آورد که فقط 9 تا از 20 تا سکه‌شو عین اجرا بهش داد. حالا هم منتظر ببینه چند تا سکه از جیب بقیه داورا برای کسب و کارش بیرون میاد. داورای برنامه چطور؟ داوره برام خیلی خوب، هر کدوم توی حوزه‌ای، ولی هر کدوم هم به نظرم لازمه که باشه. ولی خب در کل کار خاصیشون نکرده بود، هر کس سرمایه داشته باشه به نظر من کارشون میتونه انجام بده. برای کار آقای شریفیان و گروهشون به دلیل نه جذابیت نه خود تر، بیشتر برای اینکه چش و گوش کشاورز رو باز بکنن که ما با تکنولوژی روز خودمون رو باید عادت بدیم. من 7 سکه برای ایشون قائلم. کاری که انجام میدن در حوزه کشاورزی فکر میکنم نگاه کردن به آینده و بحث
اینترنت اشیا و همچنین هوشمندسازی کشاورزی خیلی کار مهمی هستش. از لحاظ درآمدی فکر میکنم درآمد بدی نداشت، ولی خیلی نیاز داشت برای اینکه تعدادش زیاد بشه و بتونه صرف ناشی از مقیاس داشته باشه، بایستی توسعه بده این کسب و کار. برای این کسب و کار هم من 10 تا سکه در نظر گرفتم. اصلا رمز عبور از این مسائل و مشکلاتی که ما تو مصرف آب داریم، تو بحث کشاورزی داریم، اینه که ما هوشمندش بکنیم. 12 سکه باقی مونده رو هم میدم با آقای شریفیان بابت هوشمندسازی کشاورزی. نیاز کشاورزی اسکالای استراتژیکه برای کشور ما و استفاده از ابزارهای نوین، استفاده از فناوری نوین، ذات پیشرفت تو کشور. به نظر میرسه یک مقدار مدل‌های کسب و کارش باید کار کنه، یک مقدار باید از استفاده از ظرفیت‌های دیگران تلاش بیشتری بکنه. من برای ارزش به کشاورزی، اما به خاطر اینکه تر کسب و کار نداشت، 8 سکه بهشون اعطا می‌کنم. خانم دکتر، بازار گردش مالی حوزه پهپادهای تجاری و عمومی چیزی بالغ بر 127 میلیارد دلاره و کشور ما باید تو این حوزه پهپادها ورود پیدا کنه و در ساختن اون، ایرانی کردن کامل اون تو همه رسته‌ها و رشته‌هاش ورود پیدا کنه. از یه جا ما باید برای این موضوع شروع کنیم دیگه. نمونهش آقای شریفیان شروع کرده. من هین برنامه 9 سکه بهش داده بودم، 1 سکه میدم که 10 سکه به آقای شریفیان تیمش داده. امین قربانی هستم، از استان آذربایجان شرقی، شهرستان بناب. کارشناسی خوندم، برق گرایش نیروگا. از طریق تلویزیون برنامه تبلیغاتی میدون رو دیدم، سامانه رفتم ثبت نام کردم که الان در خدمت شما هست. از داورا آقای دکتر نبی و آقای یونچی و خانم مهنوش رو تا حدودی آشنایت دارم. فکر میکنم آقای یونچی چالش بیشتری داشته باشن باش. از شرکت کننده ها تقریبا همهشون کارشون درست هستش، ولی ما سعی میکنم کار خودمون انجام بدیم. از بچگی که همش دوست داشتم کارهای تک انجام بدم، کاری که نیستش تو بازار، کسی انجام نداده تا حالا. کار من هر روز بهتر از دیروز. ایشون که معرف حضورتون هست، آقای بارنامه، مشاور تقریبا همیشه پیروز مسابقه میدون، که این بار اومده تا رامین قربانی رو به لیست افتخارات خودش اضافه کنه. البته یکم نگرانه که رامین بتونه توی میدون محصولش رو به خوبی معرفی کنه یا نه. آقای قربانی با یه دنیا عشق همه زندگیش رو روی این کار گذاشته. امیدوارم که اون پایین بتونه دقیقا توجیه کنه که چی کار میخواد بکنه و محصولی که داره چه نیازی رو برطرف بکنه. سلام، ببخشید من سلام. مشکل زانو دارم، از پلا بالا پایین رفتن خیلی سختمه. چندین ساله که این مشکل رو دارم و هر وقت از پله‌ها رو می‌بینم غصه‌ام می‌گیره. خیلی جا هستن که آسانسور ندارم و امکان حتی نصب بالا برم ندارم. حالا من به هر زحمتی که شده باشه بالا پایین میرم، ولی این پیرمردا، پیرزنا، معلولین عزیزمون چطور؟ خیلی تحقیق کردم، متاسفانه دستگاهی که بتونه تو راه پله‌ها کار کنه نمونه داخلی نداشتش. نمونه خارجی بود، ولی قیمت تمام شده کار خیلی بالا در می اومد و اون کسایی که من میشناختم توان خرید این دستگاه نداشتن. به این فکر افتادم که چرا من خودم این کار نکنم. منی که خیلی از ببخشید منی که 12 سال شرکت های مختلف بودم و آخرین جایی که بودم شرکت نفت بود، تصویه کردم و گفتم خودم بسازم. سرمایه چندانی نداشتم، یه خونه داشتم فروختم و یه کارگاه اجاره کردم.
تو این بین خیلی ها بودن که اومدن گفتن که نمیشه و نمیتونی و خیلی بزرگتر از شما هم اومدن این کاری کردن نتونستن. بعد 6 سال شبانه روز کار کردن تمام شد این کار. این دستگاه حدودا 1/4 قیمت نمونه خارجی هستش. این بازار خوبی داره. خود تهرانش مناطق 1 تا 8ش نزدیک 350,000 تا، اصفهان 150 تا و تبریز 100,000 واحد هست که به این دستگاه نیاز داره. من رامین قربانی با مدرک کارشناسی برق گرایش نیروگاه اهل شهرستان بناب اومدم به اینجا تا مبلغ 1.5 میلیارد سرمایه با بازگشت 1 ساله داشته باشم. امید به اون روزی که این دستگاه بتونه یه مشکلی از مشکلات معلولین عزیزمون رو حل کنه. Binaplı çıxdın, kebapları da çay çalaydın gətirəydin. Çox zəhmət qonul. İnşallah səri vəz. Digo. Zirnəvis bazan mı xodi ya? Nə, şon bə fəhmə digal. Ma bəqə kebab bonab ina həm behtərin berenc o xanımay o məntəqə dəm mikonan həm kebabışı. Mən digə ta qof yadı kebabış oftadı. Acıq mən aşı qədəm dar hər bərnəmə şuma sıraq o bərnəmə aş budu. İn bərnəmə kebab o. بالاخره در این قضیه آشه چی شد راستی؟ آشه؟ آشو قرار بود بیارن البته. آشه چی بود؟ آشه دوغ بود مثل که ای سلام خانم، حالتون چطوره؟ خوبی؟ زنده باشی؟ ما با عشق آشه دوغ شما خوابیدیم، بلند شدیم، زندگی کردیم. ای آشه دوغ آوردید، یه دست به افتخار ترکا آفرین. آی مهندس دستون درد نکنه، کار قشنگی کردی. موتور گیر بوکس این مال کجا؟ ساخت کجاست؟ خارجی هستش. خب پس کدوم قسمتش شما داخلی کردی؟ مهمترین مشکلش همون لولشه. کدوم لولش؟ همون که کربی که بتونه این پیچ راحت بپیچه. خب اونو ما بهت راهنمایی میکنیم. این اولین کمک برنامه میدون، کمکتون میکنیم که اون لوله رو روی اون نظام بتونید پیش ببرید. من 6 سال کل ایران چرخیدم، حتی شده که مثلا گفتن یکی هستش مثلا تو شیراز میتونه همچین خمیو بزنه. من شبونه راه افتادم رفتم، متاسفانه نتونستم. این دستگاه که بتونه با این دقت این کارو بزنه فقط دستگاه 6 محوره CNC که بتونه بالای لوله 60 رو بتونه بزنه. حالا 6 ماه و 1 هفتهش کن دیگه. 6 سال و 1 هفتهش کن. توی تا هفته آینده دیدید چقدر آش زود وصال داد؟ خب؟ بله. اون لوله شما رو تا هفته دیگه واجد شدش که ما درست. نه این کارم میخوایم یه کار بشه که واردات این کارو کمتر بکنی. در مورد قیمت هم فرمودید، قیمت ایرانیش چنده؟ خارجیش چنده؟ ببینید واسه 3 طبقه خود چینیش 120 تومنه. بله. که ما 35 تومن میدیم. فکر میکنید بشه فروخت؟ بله، ما یه آپارتمانی ده که شما برفرض ممکنه جا بده آسانسور برای 4 طبقه الان 130 تومنه. شما فکر میکنید برای یه همچی صندلی نفربری 120؟ واسه 4 طبقه حدوداً 45 تومن. 45 میلیون تومن؟ بله. گرونه، خیلی گرون. ارزون حساب کن مشتریشیم. خود چینیش 160 الی 180 تومنه. چقدر فروختین تا حالا از اینا؟ تقریبا 5 دستگاه. 5 دستگاه کردن. بله. چند وقت کار میکنی؟ پارسال، اسفند پارسال تمام کردم من. تو هر کدومش چقدر سود میکنین؟ حدوداً 10 تومن. الان سرمایه چقدر لازم داری؟ برای چه کاری؟ یه دستگاه خم CNC میخوام، یه سری تغییرات روش بدیم. الان بخوام دستگاه خم CNC مثلا 6 محوره بخوام بگیریم نزدیک 8 میلیارد. یعنی مشکل فروش نداری برای بخش نه، فروش؟ نه اصلا. مشتری داری الان؟ 100%. چند تا؟ الان 3-4 تا دارم. اکثر سفارشمون عقبه. یعنی 3-4 تا مشتری داری کلا الان؟ نه نه، اون 3-4 تا تقریبا الان 3-4 تا. سیستم بازاریابی فروش چجوریه؟ بازاریابمون اکثرا همکارای آسانسوری معرفی میکنن و بازاریاب هم داریم که پورسانتی باشون کار میکنیم. مراکز فنی که شما اون CNC 6 محوری رو که بخواید
ظرفیت خالی در خود آذربایجان شرقی الا ماشاءالله هست. وصلتون میکنیم که از ظرفیت خالی آدم زرنگ باید از اتوبوس دیگران هم استفاده کنه. اتوبوس داره خالی میره. شما چرا اتوبوس دوم بگیرید؟ سوارشید بریم. ببخشید خود تهرانش دو تا دستگاه CNC 5 محوره هستش، اونم فقط لولای سیب بالا رو نمیتونه بزنه. حالا من نمیدونم ولی تقریبا میشه گفت تو خمکاری راهی نمونده، کسی نمونده که من نشناسم نرم. حالا قرار شد که من همراهی، من با اجازه عزیزان و تهیه کننده، مطمئن باشید شما طی یک ماه نمیکشه، ولی من حتما خواهش میکنم قرار بذارید من جاهای اینا رو به نمایندگی از طرف برنامه میدون همراهی میکنم کجا بدید. نگران اونش نباشید، سرمایه‌تون هم به حداقل نیاز خواهید داشت. من فکر کنم آقای اسد قبل سوال میخواستن امتحان کنن، درسته؟ آره راست میگی، شما برو به نمایندگی اصلا نه برو به نمایندگی داوران برید عملیاتی ببینیم پیچش خوب میخوام درد شما رو امتحان کنیم. میخوام ببینیم پیچش خوب میپیچه. آقا برو بالا. آقای قربانی اقدم سوال نپرس، چرا باید یکی مثل آقای اسدی اعتماد کنه و روی این صندلی بشینه؟ شما بفرمایید. آره نه شما بفرمایید، ما داریم کمکت میکنیم. خب اگر نتونه جواب بده آقای اسدی برمیگرده. نه میخوام اتون کمک کنم اسدی با دل گرم بره. من با دل گرم. یعنی بحث حمایتت میکنم. یعنی بحث بیمه آقای اقدم، یعنی بحث بیمه و استاندارد اینو چجوری دیدی؟ بفهم. چه تضمینی داری روش؟ اول بیمهشو بگید بعد ایشون بشینه. آره نه بره بیاد ما امتحان کنیم. عجب رفیقی داره این آقای اسدی. اسدی جان آروم برو. حساس ترین قطعه این چرخاش هستش. ما پارسال و امسال هم حتی اینو دادیم آزمایشگاه. برو بالا. ضعیف ترین قطعه همون چرخاش هستش. عدید من اون یکی رو بدم برگرد برو بالا. بابا بذار خوش کنن دیگه کنن. اصل اون تو سربالهی بری بالا اسدی. آقای اسدی به پیچ رسیدید، نگه دارید پیچ رو بردارید بعد برید. آقای اسدی نکنه پیچ به پیچ شما نپیچی ها. آقای نبی یه محصول بومی تولید شده. واقعیت این که من میتونم اینجا صحبت کنم، سوالمو بپرسم؟ میتونی بیای پایین حالا. نه نه همونجا خوبه. جاش خوبه. بذارید بعد خوبه. میگن بالا که پایینو نگاه میکنی به عظمت پایین بری. خب به عظمت پایینیا. یه ذره بالاتر با عظمت. واقعیتش این دستگاه برای خیلی از خونه ها مثلا شهرستان ها، تهران خونه ها چند طبقه است. ولی توی شهرستان ها، شهرستان مرکزی اغلب خونه ها یک یا دو طبقه است. سالمندی با سرعت میره بالا، این دستگاه خوبه. چرا 10 میلیون سود میگیری تو؟ چون که طبق چه فرمتی 10 میلیون سود میگیری؟ حالا نسبت به قیمت های خارجی و زحمتی که داره. چه زحمتی داره؟ تو از هر دستگاهی 10 میلیون چند درصدش رو داری سود میگیری؟ 30%. بعد فکر نمی‌کنم بعد اینو هزینه نه 30-40 فکر کنم 50، یعنی بیشتر از این میشه دیگه طبق آماری که اعلام کردی. یعنی رو هر دستگاهی به نظر نزدیک 50% داری میگیری تموم شده. آره. خب فکر نمی‌کنی اگر اینو بیای تو تیراژ قیمتاتو بیاری پایین‌تر؟ خب این کار تیراژی نیستش، این محصول ارزون‌تر میرسه دست مردم. کار سفارشیه. آقای اسدی شما این پایین بودی اون مسلمین رو خلاصه با خاک یکسان می‌کردی، الان که رفتی اون بالا عزیزم بیا پایین. آخه من دارم نگاه می‌کنم واقعا اگه سالمندی بتونه از این استفاده کنه تو خونه‌های کوچیک شهرستان مخصوصا این کمک کننده است. مخصوصا شما می‌دونید که آقای کرمی ما شکستگی استخوان فمر توی مثلا زنان کهنسال خیلی زیاد داریم. با یک سری از روش‌های واقعا میشه این محصول قیمت شو برد اینجوری بهتره. 100 درصد. اصلا بازار کشورم داره میره به سمت سالمندی. خودتون آی اقدم چقدر حاضری تا اینجا چقدر سرمایه گذاری کردی؟ بالای 700 تومان. 700 تومان؟ بله. حاضری؟ خیلی لطف کردین. 20% دیگه سرمایه گذاری بکنید؟ نمیتونم. نمیتونید. نه. 700 تومان برای چی سرمایه گذاری کردید؟ به امید اینکه این ماه تموم شه. این نقش امید آقای الله ملموس نیست. ببینید ما میخوایم کمکتون کنیم. به واقع از نظر من، من این قیمت کسی نمیخره. ببینید اگر علاقه من به این هستید که این کارو ادامه بدید، تعصب و بذار کنار، چون من و شما یه گارد مخصوص داریم، ما آذری ها گارد رو بذار کنار، خواهش میکنم با آرامش مطلق. میخوای اینو تولید بکنی رو انبوه، بسم الله قطعاً هم کمکتون میکنم زیر یک ماه، چون الان دونه دونه تو ذهنمون هست. چیه؟ ببین آمادگیشو داری؟ بله بله محکم بله.
بله محکم. ما اینو شما دو تا موتور بذار کنار، من آدرس میدم، شروع کنیم با همدیگه به ساختن، نشون بدیم که وقتی میای تو میدون با این اراده با این همت خیلی کارا میتونیم بکنیم. آقای یونچی بله رو گفت آقای یونچی. آقای دکتر میونه کلامتون، من ماشین سازی رو الان گرفتم، بله، هم تراش سی ان سی شیش محور هم فرز، هر دوتاش آماده است. آخه اونو اصلا به ما راه نمیدن بریم تو دیگه. اونو ما قرار شد تو میدون اومدی دیگه، درسته. حاشیه میدون نگید نیست. نشد چی کار کردی؟ ولی آقای دکتر آقای بیمه مسئولیت داره. بیمه مسئولیت داره، بله. این دستگاه فقط نزدیک 7 8 تا شرکت هستن، حالت انحصاری دارن تولید میکنن. و آیا یه احساس خواهی میکنم به من همین الان یه جستجو کردم، 3 4 تا شرکت ایرانی هستن، قیمتشون زنگ بزنین اصلا اونا همه رابطه هست اینجا رابطن، نه اصلا همشون میگن اصلا شرکت بزرگه شن، من که میشناسمشون قیمتش قیمت بگیرین نزدیک قیمتی که اینجا زده نزدیک حداقل 30% از قیمت تو پایین‌تره ها. امکان نداره. امکان. خیلی خوب. اینو بررسی می‌کنیم. ما قیمت ارزونه رو برای جایی که شما بخواد انشالله نصب می‌کنیم. اجازه بدید ما تو استاندارد به شما کمک کنیم. در انجمن دارندگان بله، نشانه خیلی. استاندارد تشبیهید برای کالایی که آیون چی بهتون کمک می‌کنن، ما هم کمکتون بکنیم و کالاتون رو علامت استاندارد هم بگیرید که با جون سالمندان سر کار بدید. خیلی ممنون. دست شما درد نکنه. پس قرارمون این شدش که شما دستگاه پول نده، از ظرفیت خالی استان استفاده بکنید. همونجا ساکن هستید دیگه شما؟ بله. بسیار خوب، از همونجا استفاده کنید. آقای دکتر هم قول دادن که انشالله در مورد استاندارد تسریع بکنن که بتونیم زودتر بگیریم. دست شما در نکنم. کباب دونا بناب دوناب نه کباب ما چی شد برادر؟ هفته میاد دیگه. استاندارد گرفتی باید کباب بدی. ما خواهیم شما رو تشویق کنیم و از حضور شما مرخص. خلاص کردیم. خانم دکتر من یه چیزی خیلی خوشم اومد. این آقای این چی؟ خانم دکتر صد معبر کرد. ظاهرا داورا از این محصول خوششون اومده، اما اینطور که معلومه هیچ کدوم با قیمتش کنار نیومدن. آقای یونچی هم قول داد یه چند نفر رو با آقا رامین قربانی معرفی کنه تا کمکش کنن و بتونه محصولش رو با قیمت کمتری تولید کنه. حالا باید دید که این تنها دستاورد رامین توی این مسابقه است یا از بازار سکه های داورا هم چیزی عایدش میشه. وقتتون بخیر. مرسی. تا اینجا چطور؟ برنامه بسیار خوبیه، در واقع باعث میشه که به صورت شفاف هر کسی که طرح داره اینجا ارائه بکنه، نقاط ضعف و قوتش رو داورا در واقع حمایت بکنن. اصلا چطور بوده اینجا؟ خوب بودش، هم شرکت کننده خوب تونستن اجرا بکنن، هم نظر داورا خیلی خوب بودش. آقای رامین قربانی نیاز کشوره، یعنی بحث سالمندی نیاز کشوره، اما برای اینکه بره خط تولید برسن با این روش به جایی نمیرسن و ما نیاز داریم که برای دور زدن خارجی ها برای تولید ملی یک جور دیگه وارد صحنه بشیم. این صحنه این روش اشتباهی با اون قیمت بالا به نظرم شکست میخوره. من 3 سکه اعطا میکنم به ایشون. فکر میکنم که کار خوبیه، ولی خب خیلی محدود و کوچیکه و نمیتونیم به عنوان یک کسب و کاره که بتونه اشتغال زیادی ایجاد بکنه یا بتونه خیلی توسعه پیدا کنه نگاه کنید. زمینه که قیمتش هم بسیار گرون قیمت بود. من 5 تا سکه رو برای این صندلی پله رو در نظر گرفتم. کار معمولی رو کرده بودن. انشالله امیدوارم که پیگیری بکنن و برون سپاریشون رو قبول بکنن و پیش ببرن. برای ایشون هم من 3 امتیاز قائلم. اون صندلی رو خیلی من کسب و کار نمیدونم، برای همینه که فقط 2 تا سکه تقدیمش میکنم، چون خیلی آدم با صفا و با اخلاصی بودن اومدن توی برنامه و عرض کردم نوآوری خاصی ندیدم، یک فکر بکر بود، اما باید حتما بره به سمت گرفتن استاندارد اگه میخواد توی این کار موفق بشه. 200-250 ساله آسانسور بالاور اومده تو جوامع بشری. حیفه که ما تو این کار بخوایم حرکتی داشته باشیم و استانداردهای لازم رو که با جون افراد مرتبط هست رو نداشته باشیم. اما در مجموع برای احترام به ایشون 2 سکه به ایشون تقدیم میکنم. به نام خدا، مشتاق جنگی هستم، 32 ساله، لیسانس مکانیک، اهل خراسان جنوبی، رشته مکانیک، ویرایش ساخت و تولید تا لیسانس.
خب از طریق سایت میدون و تبلیغات تلویزیونی آشنا شدم، داخل سایت تقسیم کردم و وارد میدون شدم. خب از طریق سامانه میدون آشنا شدم با این برنامه و ثبت نام کردم و الان داخل هستم. خب از داورا جناب آقای اسدی، خانم دکتر مهنوش و آقای دکتر کرمی میشناسم. خب دوستانی که شرکت کردن کارشون عالی هستش که تونستن وارد این برنامه بشن. خانم دکتر مهنوش و آقای اسدی که میگم سوالای بیشتری تخصصی تری خواهند داشت. ببینید موفقیت نسبی هستش و اینکه من یه روزی فکر بودم که با موفقیت رسیدم در واقع مرگ کسب و کار من خواهد بود، ولی همیشه تلاش میکنم که موفقیت‌های زیادی رو کسب کنم. شعار آخر ما این هستش که رسیدن بارک از منزل کار ماست. اینم آخرین لحظات قبل از ورود آخرین شرکت کننده امشب به میدونه و آقای مختاری رو میبینید که داره آخرین مشاوره ها رو به مشتبخان زنگینی میده و میگه برای جلب نظر سرمایه گذار به میدون بره. نداورم آقای زنگوی کاملا آماده است برای ارائه خوب و جذب سرمایه‌گذارهای قوی. سلام. سلام. سلام آقا. نیومده لخ شد. رگ. راه‌ها رگ‌های حیاتی کشورن. و راننده ها خون رو تو این رگ ها جاری میکنن. اگر راننده ناراضی باشه چی میشه؟ بی‌تعارف بگم. کل کشور میخوابه. اتفاقی که دو سال پیش هممون دیدیم. تخت گاز دلالی بار در دور برگردون پایانه ها. حکایت ترافیک این روزهای کامیون‌ها در مناطق مختلف. من زایه میشه. من آقا یه هفته است تو پایانه خوابیدم. 7 روز الان تو پایانه شیراز خوابیدم نگاه. من الان تقریبا 5 روزه منتظر بار هستم. روز به روز هر روز داره بار میزنه. یک کم هست آقا، یک ماه به یک ماه بارگیرش نمیاد. بار عادلانه تقسیم نمیشه. اینجا سالن اعلام باره. الان چند سالی سالن اعلام بار بسته. هیچ باری توی سالن اعلام نمیشه. متاسفانه باربریای اینجا شیراز دارن سلیقه‌ای عمل میکنن. هر کی پول بیشتر داد، آشنا بیشتر داشت، پارتی بیشتر داشت، کرایه کمتری برد بار به او دارن میدن. بله، متاسفانه این موزل هستش. این بارو که میبینید دو روز اینجا خوابیده. کالای فاسد شدنیه. راننده نمیبره. اعتصاب کرده. صدها هزار راننده دیگه هم این مشکل رو دارن. مشکل کمبود بار. مشکل رابطه بازی تو گرفتن بار. کامیون میره خالی برمیگرده چون نمیدونه کجا بار هست. چون ارتباطات ضعیفه. مشتری هم ناراضیه. هزینه های بالای سرسام‌آور این حمل و نقل، اندک باری میخواد جا به جا بکنه، خدات من باید پول بده، ولی نمیدونه که مبلغ اندکی دست مشتری میرسه. من مشتبه زنگویی، مدیر عامل سامانه هوشمند حمل کالا با نام اساسکشی هستم. اپلیکیشن اساسکشی اینو اینجوری کرده. یعنی چی؟ ارتباط مستقیم بین راننده و صاحب کالا. یعنی از این به بعد مشتری پول کمتری پرداخت بکنه، راننده پول بیشتری گیرش بیاد. سامانه به صورت هوشمند کلیه مسیرهای کشور رو آنلاین و بر پایه نقشه قیمت‌گذاری میکنه. حالا به هر دلیل مشتری ناراضی باشه، بگه آقا من این قیمت رو قبول ندارم، ایرادی نداره، میتونه بارش رو به صورت مناقصه یا توافقی فعال بکنه. اینجوری همه راضی هن. راننده هم بار بیشتری میگیره. راننده هم با استفاده از قابلیت سالن بار ما میتونه بار همه شهرها رو ببینه و دیگه مسیری خالی از بار طی نکنه. داداش دیگه منتظر چی هستی؟ یا علی؟ علی یاره. ما 4 مخاطب داریم داخل این سامانه. مخاطب اول ما رانندگان هستند. من از همه رانندگان از واند گرفته تا خاور دعوت میکنم به سامانه اساسکشی بپیوندن تا دیگه دغدغه بار نداشته باشن. مخاطب دوم ما صاحبان کالا هستن. صاحبان کالا در هر نقطه از ایران
میتونن با ظرفیت رانندگان ما از ظرفیت رانندگان استفاده بکنن و بارشون رو آنلاین با قیمت پایین جابجا بکنن. این قیمت دقیق در واقع. و مخاطب سوم ما افرادی که درخواست نمایندگی دارن میتونن نمایندگی انحصاری سامانه اساس کشی رو در شهر خودشون بگیرن و این سامانه رو به طور کامل در شهر خودشون فعال بکنن. مخاطب چهارم ما سرمایه گذاران هستن. با اساس کشی هیچ باری تو ایران رو زمین نمیمونه. 7 روز هفته 24 ساعته. خب خیلی خوب بود آقا مشتبه. قدم توی راه سخت گذاشتی و همسنفای تو اونایی که تاکسی آنلاین بودن 4-5 سال مبارزه کردن، سختی کشیدن، یه روز یه وزارتخونه بهشون گیر داد، فردا یه وزارتخونه دیگه گیر داد، اسمشون بیارم بعدش به خودم گیر میدن دکتر. و تو راه وحشتناکتری قدم گذاشتی. اما آستیناتو بزن بالا، به همون شاهرگه بزن، چون مطمئن باش که فردا ممکنه تو رو هم بزنن. مثل تو زیاده تو بازار. چجوری میخوای باشون رقابت کنی؟ برنامه چیه؟ تعداد اپ‌ها زیاد هستش، ولی اونهایی که فعال هستن تعدادشون کم، حتی شاید 5 تا هم نرسن. ما مزیت داریم. ما وقتی که ادعا میکنیم که سامانی ما کشوری هستش، درون شهری و برون شهری هستش، چون پایه کارو چیدیم. ما اولین سامانه ای هستیم که تونستیم تمام مسیرهای کشور رو درون شهری و برون شهری به صورت دقیق قیمت گذاری بکنیم. قیمت گذاری میکنی یعنی هوش مصنوعی داری یا با دست قیمت گذاری میکنی؟ نه با دست نیست. شما هر جای ایران مبلغ ببینید، من خدمتتون میگم تون کیلومتر های دکتر، یعنی هوش مصوبه وزارت راه داره بر مبنای تون کیلومتر میتونم بگیرم. خب من همین رو خدمتتون میگم، تون کیلومتر که وزارت راه مصوبه داره. اونایی که سانسور کردی بگو، چون ببین من حمل و نقلچیم تقریبا. آره اون از قبل برگردیم، اونایی که حذف کردی نسبت به اول دوم سوم، اونا رو خدمت های دکتر توضیح بدی ممنون میشم. بله عرضم حضور شما که ما تنها سامانه هستیم که تونستیم این کار رو انجام بدیم. خب بقیه سامان ها این کار رو انجام ندادن، یا به صورت توافقی گذاشتن یا مناقصی. خب ما اولین سامانی هستم مثلا مناقصی رو فعال کردیم، ولی دیدم مناقصی تنها کفاف نمی کنه. پس تو مناقصه مزیتت. آقای زنگویی، اولا من به خاطر اینکه تو برنامه اعلام کنم که این کار تو و استارتاپ های مشابه کار تو چقدر به درد مردم ایران میخوره، هم به درد راننده ها، هم به درد مخاطبین، همین الان یه 5 سکه برات میذارم کنار. سلام. اما بعداً باید جوری کنی که اینو بتونیم حفظ کنیم یا بیشترش کنیم. دست. این یک. حتما. شما به من بگو ببینم بحث بیمه بار رو چیکار کردی؟ چجوری حل کردی؟ ببینید بارهای برون شهری که خب بارنامه ساده میشه، بیمش هم هستش. بارهای درون شهر چی بیمه میکنه؟ هر بارنامه که اون شرکت باربری که بارنامه ساده میکنه بیمه هم انجام میده. آیزنگوی آروم باش. سلامت. آروم باش. بس. چون اصل قصه از ما 3 نفر که بگذره به این آقای محترم میرسی که بعد با کامیون میاد دیگه چه بشه. خواهش میکنم، ما در خدمت. عرضم به حضور شما از زنگویای بوشهرید یا لهجت ولی به گیلکی ها میخوره؟ نه من خراسانی هستم. بیرجن خراسانی. الان شما روی بارنامه ای رو که میگیرید چند درصد کمیسیون کسب میکنید؟ ببینید ما 4 درصد 4 درصد 4 درصد شما میگیرید؟ 4 درصد. خیلی خوب. غیر از 11 درصدیه که وزارت به اصطلاح اون اون که تو عزیز صدور بارنامه هستش. خب این شد 15 درصد. بله. خب شما اگر این کارو بکنید، ببینید تا زمانی که صاحب بارنامه نباشید و خودتون نتونید انجام بدید، این کار ابتر میمونه. من از همین جا از مسئولین زیربط کشوری معاونت حمل و نقل وزارت راه تقاضا دارم خودتون رو به روز کنید. هیچ کسی الان با فرقون نمیره بیاد، هیچ کی با درشکه نمیره. دقیقا. اون سیستم بارنامه جمع شده، هر کسی گوش میکنه و مسئول این کاره. اگر از تاکسی تلفنیای جدید استفاده میکنه، شرعاً عرفاً تکلیف گردنش انداختم، بیایید این بارنامه ها رو الکترونیک کنید که استارتاپ هایی مثل شما بتونید سرویس بدید. یک، من اجازه میدم دست بزنم که واقعا این مشکل مردم هستش، راننده هست. ببینید شما نگید من اول دوم سوم چهارمم، اینو همه چیز تو اتحاد پیش میره. شما با 11 تای دیگه بیاید یکی بشید، برید جمع شید، بگید ما این امکاناتمونه. اولا
کیلومتر پیمایشتون 357,000 تا میدونید که شما عین پلاک دارید در کل کشور. 32.3% تو متاسفانه خودروی فرسوده است. میخواید عوض کنید؟ شما میتونید با این استارتاپتون، چون که میتونید ببرید. الان این پولی که میخوای بگیری، میخوای ببری صرف چی کنی؟ تبلیغاتت برای کیه؟ من خدمت میکنم. 2.5 میلیارد لازم داریم. 2 میلیاردش هزینه ثابت، 500 میلیونش سرمایه در گردشه. این پولی که میخوایم خب برای بحث توسعه کار هستش، برای اینکه کامل بتونیم سامانه رو نه تنها تو اساس کشی بلکه تو همه حمله بارا، یعنی اگر کسی واند خواسته باشه، خاور خواسته باشه، تریلی خواسته باشه، اولین گزینه که بیادش بیاد اساس کشی باشه، اپلیکیشن اساس کشی باشه. و این گسترش ما اول انجام دادیم، اومدیم واندهای رو، خاورها رو جذب کردیم و از این سرمایه داریم استفاده. یعنی برای برنامه نویسی پول میخوای 2 میلیارد تومان؟ برای تبلیغات، برای نگفتی اینا رو جان؟ اینا رو نگفتین هم تبلیغات اینجا. آره. پیشت در مورد خدمت توضیح دادی، اصلا در مورد طرح کسب و کار توضیح ندادی. خدمتتون میگم. ببینین تقریبا 250 میلیون برای تبلیغات میخوایم، البته این سه ماهه هستش. 250 میلیون نیروی انسانی، هزینه نیروی انسانی میخوایم. 1.5 میلیارد هزینه سه ماهه 250 میلیون تومان برای اپلیکیشن. بله. مشتبه لابلای سوالای پی در پی داورا گیر کرده و یکم آشفته به نظر میرسه، اما این آقای کرمیه که به کمکش میاد و فرصت میده تا یه نفسی تازه کنه. نیست دیگه، اون سایتش هم در واقع هستش، میرن مراجعه میکنن برای بهره برداری. و اینکه من آیا اسدی میدونم داورا شما رو دوست دارم. خب ببینید آیا اسدی میدونم من الان هنوز وقتی که یک اپلیکیشنی میاد مثبت 5000 هستش، میخواد بیاد به کاربری 1 میلیونی برسه، نیروهای فوق تخصص میخواد. نمیتونی برسی، شما هنوز پرسنل اسباب کشی نداری عزیز من. اسباب کشی رو معمولا میاد کسی در خونش میگه اسباب کشی تنها نیستش. نه، بارم همینطوره، بار بارنامه نداری. ببینی سرباز بدون تفنگ، خب من خدمتتون دارم عرض میکنم، ما میگن نقشه راهت. الان عددت چقدر گفتی نسبه؟ 5000 مثبت 5000. 5000 به 1 میلیون نقشه راهت رو نمیگی چیه؟ نقشه راه هستش تو بیزنس پلن. ببینید از 5000 به 1 میلیون. آقای یونچی، خانم مهنت، باید کمک کنیم، باید کمک کنیم استارتاپای مثل استارتاپ آقای زنگوی ان شاءالله تو کشور رشد کنه. خیلی متشکر و قشر زحمت کشی هم تا آقای دکتر نبی گفتن اینها باید الکترونیک بشن. سایت رنگ بین‌المللی نداره، روش کار نکردی. بله، خودت بله، میدونی رو فرهنگ سازیت واقعا کار نکردی. کامم گذاشت تعداد نسبت خب نسبت به فعالیتی که یک سال کردی یکم ضعیفه. بودجه تبلیغاتی هم کم گذاشتی مشتبه. من فقط ازت درخواست میکنم که بیزینس ها طرح تجاری خیلی حرفه‌ای تری بنویس که بتونی به حداقل 1 میلیون رو بعد ارقام خوب برسونی. موفق باشی. سلامت باشی. ولی من فکر میکنم با 5000 تا نسبم خیلی خوب استقبال کردن را. به نظر میرسه این صداور از این کسب و کار بعدشون نیومده و اون 5000 تا نسب فعال چشمشون رو گرفته. موقعیت موضوع اینه که واقعا باید کمک کنیم این گونه در واقع استارتاپ کشور رشد کنن. همون زیاد خب باشه اصلا ما کمک می‌کنیم پر بشن. این طرف هم با خانم مهرنوش معتقده که این نرم افزار مزیت رقابتی نداره و نقدهایی بهش وارد. چون این کار واقعا نه آدیت من در دمده کسب و کار ضروریه. این کمک منم برای کل استارتاپ ها. نه ببینید من یه سری نکته اساسی من اینه، ببینید کسب و کار اگر مزیت رقابتی نداشته باشه خودش بیچاره میشه. یعنی اولین چیزی که باید بدونه، باید بدونه باید چیکار کنه. این هیچ تفاوتی با بقیه نداشت، کار خاصی هم انجام نمیداد، نه مزیتی ایجاد کرده بود، تازه خدماتش هم ناقص بود. اینکه نیاز کشور ما به سمت دیجیتال، اقتصاد دیجیتال بریم که مشخصه، درسته باید حمایت کنیم، ولی حمایت این نیست که تایید کنیم، حمایت اینه که بعضی موقع ازش اشکال بگیریم که متوجه بشیم. خانم دکتر، من تو صحبتام هم عرض کردم اونقدی که الان منم مثل ایشون دارم از برنامه میدون استفاده میکنم که بلکه این برنامه الکترونیک برای به سمت اینا بیاد و این قفل بسته شده. حالا من آقای کردم به هر حال آقای اسدی به عنوان متخصص این حوزه میگه آقا مجتبی تازه اول راهه و استارت بدی هم نداشته. حالا باید ببینیم داورای میدون چند سکه خرج اساس کشی میکنه. وقتتون بخیر. چطور بود تا اینجا؟ خوب بود. طرحهای جالبی را دادن. جا داشت، من انتظار داشتم حالا چیزای خیلی بهتری و خلاقانه تری ببینم، ولی خوب بودن. داورای ما چطور بود؟
داورا هم خوب بودن که از جنبه های مختلف به موضوع نگاه میکردن و سوال متفاوتی میپرسیدن. به نظرم خوب بود. آقای مجتبی زنگویی رو احساس میکنم که این خود کسب و کارش کسب و کار خوبیه، یعنی اگه رانندگان بین جاده‌ای رو ما بتونیم سرانجام بدیم و منظم بکنیم، اتفاق خوبی تو شاهرگ‌های کشور میفته. 6 تا هم تقدیم میکنم به این برادر عزیزم. بازار هدفش رو خیلی درست انتخاب نکرده و بیشتر رفته سراغ اساس کشی که فکر میکنم تو اون بازار نمیتونه موفق باشه. به خاطر همین چون ما سکه‌مون هم محدوده و میخوایم اون بحث سرمایه رو به کسانی بدیم که بیشتر میتونن ازش درآمد ایجاد بکنن، من سکی رو به این نرم افزار نمیدم. امیدوارم این کارشو زودتر بره دنبال اون مدارکی رو که باید ببره و من برای ایشون 5 سکه رو قائلم. حمل و نقل که ذات توسعه تو کشوره و دیجیتال کردنش، هوشمند کردنش، اینا از اولویت‌هایی بود که ایشون داشت. به نظر می‌رسید یک مقدار حالا توی طرح و بیزینس پلنشون مشکل داشتن که اون میشه اصلاح بشه، اما اگر یه عزم جدی داشته باشن و یک کفش آهنی بپا کنن میتونن در رقابت و بقیه پیروز و سربلند باشن. من به آقای مجتبی زنگویی 9 سکه اعطا می‌کنم. خب من هینه اجرای برنامه 5 سکه دادم به آقای زنگویی و میدونیم که خیلی از استارتاپ ها به وجود میان و یکیشون خب قوی تر اول میشه، ولی بقیه هم همراه اون هستن برای اینکه انحصاری در بازار ایجاد نشه. ما کمک میکنیم این موارد شکل بگیره، لذا من 3 سکه دیگه هم بهشون میدم که جمعاً 8 سکه به آقای زنگویی داده باشم. هادی شریفیان فقط 30 ثانیه فرصت داره تا با دفاع از پرنده‌هاش چند تا سکه دیگه از هیئت منصفه به دست بیاره و خودشو برای رقباش دست نیافتنی تر کنه. سلام مجدد. سلام علیکم. حضرت علی میفرماید هر کس که آب و خاک در دسترس داشته باشه اما هنوز نیازمند باشه از رحمت خدا بدوره. ما به عنوان یک بخش خصوصی برای اون کسانی که دنبال کار هستن شغل ایجاد میکنیم بدون اینکه از اونها ریالی بگیریم. ما سرمایه گذارها رو میاریم پای کار با چرخش این کسب و کار، هم حقوق یگانه پهبادی رو میدیم هم سود کسب و کار رو، کما اینکه در این 8 ماه 1,300,000,000 تومان خدمات دادیم. آمارها نیستن که ما رو میسازن، این ما هستیم که آمارها رو میسازیم. اگر ایران میخواد مشکل اشتغال خودش رو حل بکنه باید به کشاورزی به عنوان یک صنعت مادر توجه ویژه داشته باشه، به خصوص کشاورزی هوشمند. حمایت از ما یعنی حمایت از کشاورزان پیشرو و مهندسین دلسوزی که میخوان توی این عرصه کشاورزی یک کار جدی انجام میدن. ارادت داریم. این آخرین فرصت رامین قربانی برای در نورد دیدن پله‌های موفقیت با صندلی پله نوردشه. البته اینطور که پیداست نیاز به روحیه بیشتری داره. سلام. خوشحالم که این برنامه باعث شد که بدونن اونایی که معلول و سالمند دارن همچین دستگاهی داخل ایران داره تولید میشه. حالا میگین قیمت بالاست، جایگزین چیه؟ این قیمت یه بالابر معمولیه برای 3 طبقه هستش، بدون کابین، بدون کاور. انشالله با کمک آقای یونچی باز قیمت رو میتونید پایین تر بیاریم. تشکر از سرم. نرو بیا آقای اقدم، دست به نقد، میدون دست به نقد، صبح اول وقت منتظرتونم. دستگاه سی ان سی هر دوتاش یزده. محفظ اسمت هم دادیم، صبح منتظرتونم. مجتبی زنگویی سینه سپر کرده و با تمام قوا وارد میدون میشه تا مزیت‌های رقابتی کسب و کارشو به رخ بکشه. این آخرین فرصت آخرین شرکت کننده این قسمت از مسابقه است. خانم مهنوش فرمودن که اساس کشی مزیت رقابتی نداره. اساس کشی فقط اساس کشی هستش که قیمت آنلاین هوشمند کشوری میده. فقط اساس کشی هستش که پشتیبانی 24 ساعته داره. فقط اساس کشی هستش که 3 نوع کرایه در اختیار مشتری قرار میده. فقط اساس کشی هستش که هم حمل و بار برون شهری و هم حمل و بار درون شهری در کل کشور انجام میده. چرا ما حجم بازار رو فراموش کردیم؟ 27 میلیون حمل و بار برون شهری و 100 میلیون حمل و بار درون شهری در کل کشور در یک سال داره انجام میشه.
ما به همراه رقبامون پیشرو یک صف‌شکنی در صنعت حمل و نقل کشور هستیم. به کمک شما نیاز داریم تا توی راه کنارمون باشی. من بگم فراموش نکنی، راننده گریش داره در میاد، 13 روز میره تو پایانه بار، بار گیرش نمیاد. اینجا اگه خود منم بار داشته باشم باید تو اپلیکیشن بزنم تا راننده بره جام جام. در خدمتت هستم. و حالا هیئت منصفه برنامه سکه به دست آمادن تا به کسب و کاری که فکر میکنن بیشتر از بقیه شایسته اول شدنه رأی بدن. فقط چند تا سکه بیشتر یا کمتر میتونه نتیجه مسابقه رو عوض کنه. راستی خانواده جعفری رو که یادتون هست برنده قسمت هفتم توی میدون به زبون آذری وعده آش دوغ به آقای یونچی دادن و خیلی زود به عهدشون وفا کردن و دلتون نخواد هممونو به یه آش پرسی رو خوشمزه دعوت کردن. آخ که چقدر خوبه همه از این خانواده یاد بگیرن و به وعده هاشون عمل کنن. و بالاخره رسیدیم به بخش اعلام نتایج این قسمت از مسابقه بزرگ میدون. امشب هم یک نفر به عنوان نفر اول معرفی میشه و 48 ساعت منتظر میمونه تا شما بیننده های عزیز شبکه 3 سیما بهش رأی بدید و در رقابت با نفر اول شب قبل برنده جایزه وام اشتغال تا سقف 1 میلیارد تومان بشه. دیدید که پهپادهای کشاورزی هادی آقای شریفیان حسابی تو میدون واسه خودشون جولون دادن. صندلی پله نورد آقا رامین قربانی بیشتر با دغدغه افراد سالمند و توانیاب ساخته شده، اما جوان‌ترین داور میدون یعنی آقای اسدی یه دوری بهش زد و با همه این اوصاف فقط 15 تا از سکه های داورا رو دشت کرد. مجتبی زنگویی هم که با اساس کشی گذرش به میدون افتاده بود و 28 تا از سکه های داورا رو مال خود کرد و با ورود دوبارش به میدون برای دفاع لرزه بر اندام منتقدای خودش انداخت، مثل بقیه منتظر تا مجموع آرای داورا و هیئت منصفه اعلام بشه. همین اول بگم که از همین لحظه تا 48 ساعت آینده روبیکان و سایت میدون منتظرن تا شما میدونی های عزیز به برنده مورد نظرتون رأی بدید و اونو به وام 1 میلیاردی صندوق کارآفرینی امید برسونید. اما بعد در مجموع رأی داوران و هیئت منصفه برنامه کسی که با 64 سکه میدونی به عنوان برنده امشب معرفی میشه و میره برای رأی مردمی کسی نیست جز هادی شریفیان. بقیه کسب و کارهای معرفی شده توی میدون هم میدونن که بازنده نیستن و حالا این شمایید که با ورود به سایت میدون میتونید باهاشون شریک بشید و همچنان ازشون حمایت کنید. این میدون برنده هاست. از همراهیتون خیلی متشکریم و شب و روزگارتون بخیر.